پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله در وقت ولادت امام حسین صلوات الله علیه از خدای عزوجل درخواست نفرین کردن پیغمبر خدا. اولین جمله‌ای که گفتن به درگاه الهی عرض کردن اللهم اخذل من خذله. این در روز قدیر هم آمده راجع به امیرالمؤمنین صلوات الله علیه، اما جمله دومه اللهم انصر من نصره و اخذل من خذله.